ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرانی. چنانکه شنوندگان ارجمند یاد دارند، ما در گفتار پیشین خواندن داستان پادشاهی کیخسرو را آغاز کردیم. ابوالقاسم فردوسی قبل از آغاز داستان سلطان محمود را با ابیات غرایی می‌ستاید و هم از رنج خود و از شاهنامه خویش با افتخار سرشار می‌گوید: یکی بندگی کردم شهریار، که ماند ز من در جهان یادگار. بناهای آباد گردد خراب، ز باران و از تابشی آفتاب. پیفکندم از نظم کاخی بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بر این نامه بس سالها بگذرد، همی خواندان کس که دارد خرد. سپس خداوندگار شاهنامه لشکر آراستن کیخسرو و جنگ افراسیاب را تصویر می کند. کیخسرو چون کار گودرز و پیران به سر شد، به این رزم اقدام کرد که آن را فردوسی جنگ بزرگ کیخسرو با افراسیاب نام می برد. افراسیاب نیز از کشته شدن پیران آگاهی می یابد. کیخسرو همان روز از کوه تا کوه لشکر می کشد. افراسیاب از رویین و همان و لحاک و فرشیدورد بسی نالید و سوگند خورد که از کیخسرو کین آنها را می کشد و از تخم سیاوش نشانی نخواهد ماند. به افراسیاب خبر آمد که لشکر افراسیاب به نزدیک جیحون رسید. او نیز به نزدیک جیحون لشکر کشید. پهلوانان و خنجرگزاران ترک، خراخان، پشنگ، جهن، گردگیر، نستوه و دیگران همراه افراسیاب بودند و عزم داشتند دل و پشت ایرانیان را بشکنند. و حالا دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بنده، ساربان، گلنسا زمانی و نظام قاسمی. آگاهی یافتن کیخسرو از آمدن افراسیاب و جنگ او. چو آگاه شد شهریار جهان، ز گفتار بیدار کاراگهان. ز ترکان و از کار افراسیاب، که آورد لشکر بر این روی آب. سپاهی بر این سوی جیحون کشید، که شد سنگ و ریگ
از جهان ناپدید. چو بشنید خسرو دوان را بخواند، شنیده همش پیش ایشان براند. سپاهی ز جنگاوران برگزید، بزرگان ایران چنان چون سزید. چشیده بسی از جهان شور و تلخ، به یاری گستهم نوذر به بلخ. به اشکش بفرمود تا سوی زم، برد لشکر و پیل و گنج و درم. بدان تا پس اندر نیاید سپاه، کند رای شیران ایران تباه. وزان پس یلان را همه برنشاند، بزد طبل رویین و لشکر براند. همی رفت با رای و هوش و درنگ، که تیزی پشیمانی آرد به جنگ. سپهدار چون در بیابان رسید، گرازیدن و ساز لشکر بدید. سپه را گذر سوی خوارزم بود، همان ریگ دشت از دری رزم بود. به چپ بر دهستان و بر راست آب، میان ریگ و پیش اندر افراسیاب. خود و رستم و توس و گودرز و گیو، بسی لشکر از نامداران نیو. همی گشت بر گردیان رزمگاه، بیابان نگه کرد و بیراه راه. چو آگاه شد زان سپاه نیا، دل پادشاه شد پر از کیمیا. که لشکر فزون بود از آن کو شمرد، هم از ژنده پیلان و مردان گرد. به گرد سپه بر یکی کنده کرد، طلایه ز هر سو پراکنده کرد. شب آمد به کنده در افکنده آب، بدان سو که بود روی افراسیاب. خسک بر پراکند بر گرد دشت، که دشمن نیارد بدانجا گذشت. چو خورشید تابان ز برج بره، بیاراست روی زمین یکسره. سپهدار ترکان سپه را بدید، بزد نای رویین و صف برکشید. جهان شد پرآوای بوق و سپاه، یلان برنهادند از آهن کلاه. تو گفتی که روی زمین آهن است، ز نیزه هوا نیز در جوشن است. دو لشکر چنان شد 3 روز و 3 شب، یکی راز ایشان نجنبید لب. از این روی و آن روی بر پشت زین، پیاده به پیش اندرون همچنین. تو گفتی زمین کوه آهن شده است، همان پوشش چرخ جوشن شده است. ستاره شمر پیش دو شهریار، پراندیشه و زیج ها در کنار. همی باز جستند راز سپیر، به سلاب تا برکی گردد و میر. سپهر اندر آن جنگ نظاره بود، ستاره شمر سخت بیچاره بود. آمدن پشنگ نزدیک پدر افراسیاب. بر روز 4 چو شد کار تنگ، به پیش پدر شد دلاور پشنگ. بدو گفت که نامدار جهان، سرافرازتر کس میان مهان. به فری تو زیر فلک شاه نیست، تو را ماه و خورشید بدخواه نیست. شود کوه و آهن چو دریای آب، اگر بشنود نام افراسیاب. زمین بر نتابد سپاهی تو را، نه خورشید تابان کلاهی تو را. نیامد ز شاهان کسی پیش تو، جز این بدگوهر به پدر خویش تو. سیاوخش را
چون پسر داشتی، برو رنج و مهری پدر داشتی. یکی باد ناخوش ز روی هوا، برو برگذشتن نبودی روا. از او سیر گشتی چو گشتد درست، که او تاج و تخت و کلاه تو جست. گر او را نکشتی جهاندار شاه، بدو باز گشتی نگین و کلاه. کنون آن که آمد به پیشت به جنگ، بگیتی نیابد فراوان درنگ. بپروردی این شوم ناپاک را، پدروار نسپردیش خاک را. همه داشتی تا برآورد پر، شد از مهر شاه از دری تاج زر. ز توران چو مرغ به ایران پرید، تو گفتی که هرگز نیا را ندید. ز خوبی نگه کن که پیران چی کرد، بران بی وفا ناسزاوار مرد. همه مهر پیران فراموش کرد، پر از کین دل و سر پر از جوش کرد. همه بود خواهش چو آمد به مشت، چنان مهربان پهلوان را بکشت. از ایران کنون با سپاه به جنگ، بیامد به پیش نیا تیز چند. نه دینار خواهد همه نه کلاه، دیگر اسب و شمشیر و گنج و سپاه. ز خویشان جز از جان نجوید همه، سخن جز بدین سان نگوید همه. پدر شاه و فرزانتر پادشاست، بر این راست گفتار من برگواست. سپه را چی باید ستاره شمر، به شمشیر جویند گردان هنر. سواران که در میمنه با منند، همه جنگ را یک دل و یک تنند. چو دستور باشد مرا پادشاه، از ایشان سوار نمانم بجا. بدوزم سر و ترک ایشان به تیر، نیندیشم از کنده و آبگیر. چو بشنید افراسیاب این سخن، بدو گفت مشتاب و تندی مکن. سخن هرچی گفتی همه راست بود، جز از راستی را نشاید شنود. ولیکن تو دانی که پیران گرد، بگیتی همه راه نیکی سپرد. نبود در دلش کژی و کاستی، نجستی بجز خوبی و راستی. همان پیل بود روز جنگ و بزرگ، چو دریا دل و رخ چو تابنده هور. برادرش همان پلنگی نبرد، چو لحاک جنگی و فرشید ورد. ز ترکان سواران کین 100,000، همه نامجوی از دری کارزار. برفتند از ایدر پر از جنگ و جوش، من اندر نهان با غم و با خروش. از آن گونه بر دشت کین کشته شد، زمین زیرشان چون گل آغشته شد. همه مرز توران شکسته دلند، ز تیمار دلها همه بگسلند. نبینند جز مرگ پیران به خواب، نخواند کسی نام افراسیاب. بباشیم تا نامداران ما، بزرگان لشکر سواران ما. ببینند ایرانیان را به چشم، ز دل کم شود درد و تیمار و خشم.
همه ایرانیان نیز چندین سپاه، ببینند با گنج و تخت و کلاه. به انبوه جستن ننیک است جنگ، شکسته بود باد ماند بچند. مبارز پراکنده بیرون کنم، وزیشان بیابان پر از خون کنم. چنین داد پاسخ که ای شهریار، جز این گونه جویی همه کارزار. مبارز لشکر نخستین منم، که از افکن و گرد رویین تنم. کسی را ندیدم که روزی نبرد، فشاند بر اسپی من از باد گرد. مرا آرزو جنگ کیخسرو است، که او در جهان شهریاری نو است. اگر جوید او بیگمان جنگ من، رهایی نیابد هم از چنگ من. دل و پشت ایران شکسته شود، بران انجمن کار بسته شود. وگر دیگری پیشم آید به جنگ، به خاک اندر آرم سرش بدرنگ. بدو گفت که ای کار نادیده مرد، شهنشاه کی با تو جوید نبرد. اگر جویدی هم نبردش منم، تن و نام او زیر پای افکنم. گرو با من آید به آوردگاه، برآساید از جنگ هر دو سپاه. بدو شیده گفت ای جهان دیده مرد، چشیده ز گیتی بسی گرم و سرد. پسر 5 مانده است پیشت به پای، نمانی مگر تو کنی رزم رای. نه لشکر پسندد نه یزدان پرست، که تو جنگ او پیغام فرستادن افراسیاب به نزدیک کیخسرو. بشیده بگفته جهاندار پور، که بادا بد از روزگار تو دور. چو با خسرو آهنگ داری به جنگ، مگردان دل خود بر این کار تنگ. از ایدر برو تا میان سپاه، و از ایشان یکی مرد دانا بخواه. برو کافرینندت یار باد، سر بدسگالت نگونسار باد. به کیخسرو از من پیامی رسان، بگویش که گیتی دگر شد بسان. نبیره که جنگ آورد با نیا، سرش پر بدی باشد و کیمیا. چنین بود رای جهان آفرین، که گردد جهان پر ز پرخاش و کین. سیاوش نه بر بی گنه کشته شد، از آموزگاران سرش گشته شد. گنه گر مرا بود پیران چه کرد، چو رویین و لحاک و فرشید ورد. که بر پشت اسبان ببایست بست، پر از خون به کردار پیلان مست.
وریدون که گویی که تو بدتنی، بداندیش و از تخم اهریمنی. به گوهر نگر تا ز تخم منی، نکوهش همی خویشتن را کنی. تو این کین به کاووس و گودرز مان، که پیش من آرند لشکر دمان. تو خویشی و ایشان مرا دشمنند، بمان تا همی جنگ ایشان کنند. نزان گفتم این کس تو ترسان شدم، وگر پیر گشتم هراسان شدم. همه ریگ صحرا مرا لشکرند، همه نره شیران و کنداورند. هر آنگه که فرمان دهم کوه گنگ، چو دریا کنند ای پسر روز جنگ. ولیکن همی ترسم از کردگار، ز خون ریختن و از بد روزگار. که چندین سر نامور بیگناه، جدا گردد از تن بر این رزمگاه. گر از پیش من بر نگردی به جنگ، همانا که آید از این کار ننگ. چو با ما به سوگند پیمان کنی، بکوشی که پیمان من نشکنی. بر این کار باشم تو را رهنمای، که گنج و سپاهت بماند به جای. چو کار سیاوش فراموش کنی، نیا را به توران سیاوش کنی. برادر بود جهن و جنگی پشنگ، که در جنگ دریا کند کوه گنگ. هر آن بوم و بر کان ز ایران نهی، به فرمان کنم آن ز ترکان تهی. ز گنج نیاکان مرا هرچه هست، ز دینار و از تاج و تخت نشست. ز اسپ و سلیح و ز بیش و ز کم، که میراث ماند از نیازاد شم. ز تاج بزرگان و تخت و کلاه، ز چیزی که خواهی ز بهر سپاه. فرستم همه همچنین پیش تو، پسر پهلوان و پدر خویش تو. دو لشکر برآساید از رنج رزم، همه رزم ما باز گردد به بزم. اگر تو بدین گفت من بنگری، دو لشکر برآساید از داوری. وریدون که جان تو را اهرمن، بپیچد همی تا بپوشی کفن. جز از رزم و خون کردنت رای نیست، به مغز تو پند مرا جای نیست. تو از لشکر خویش بیرون خرام، من از جای خود هم نهم پیش گام. بگردیم هر دو به آوردگاه، برآساید از جنگ هر دو سپاه. چو من کشته گردم جهان پیش توست، سپه بندگان و پسر خویش توست. وگر تو شوی کشته بر دست من، کسی را نیازارم از انجمن. سپاه تو در زینهار منند، همه مهترانند و یار منند. وگر با منی در نیایی به جنگ، نتابی تو با کار دیده نهنگ. کمر بسته آید به پیشت پشنگ، چو جنگ آورد دور باش از درنگ. پدر پیر شد پای مردش پسر، جوانی خردمند و با زور و فر. به آوردگه با تو جنگ آورد، دل شیر و چنگ پلنگ آورد. ببینیم تا بر که گردد سپهر، که را برنهد بر سر از تاج مهر. وریدون که با او نجویی نبرد، دگرگونه خواهی همی کار کرد. بمان تا بیاساید امشب سپاه، چو بر سر نهد کوه زرین کلاه. شب تیره چون دامن اندر کشد، یکی چادر شعر بر سر کشد. ز لشکر گزینیم جنگاوران، سرافراز با گرزهای گران. زمین را ز خون
رنگ دیبا کنیم، ز بالای بدخواه پهنا کنیم. دوم روز هنگام بانگ خروس، ببندیم بر کوهه پیل کوس. سران را به یاری برون آوریم، به جوی اندرون آب خون آوریم. بزرگان ایران و توران زمین، بجویند با یکدیگر رزم و کین. سوم روز لشکر به کردار کوه، درآریم در رزم و کین همگروه. ببینیم تا این سپهر بلند، که را خوار دارد که را ارجمند. چو بدخواه پیغام من بشنود، بپیچد بدین پند من نگرود. به تنها تن خویش از او رزم خواه، به دیدار دور از میان سپاه. گزین کرد از آن بخردان 4 مرد، چشیده ز گیتی بسی گرم و سرد. بسی آفرین کرد و آمد برون، پدر مژه بر آب و دل پر ز خون. برون رفت با او ز لشکر 1000، خردمند و شایسته کارزار. ز ره چون طلایه بدیدش ز دور، درفش و سنان سپهدار تور. ز ترکان هر آن کس که بود پیش رو، ز ناکار دیده جوانان نو. به ره با طلایه برآویختند، به ناگاه بیشیده خون ریختند. تنی چند از ایرانیان خسته شد، وزان روی پیکار پیوسته شد. همان در زمان شیده آنجا رسید، نگهبان ایرانیان را بدید. دل شیده گشت اندر آن کار تنگ، همی باز خواندان یلان را ز جنگ. به ایرانیان گفت نزدیک شاه، سواری فرستید با رسم و راه. بگوید که روشندلی شیده نام، به شاه آوریده است چندین پیام. ز افراسیاب آن سپهدار چین، پدر مادر شاه ایران زمین. سواری دمان از طلایه برفت، بر شاه ایران خرامید تفت. که پیغمبر شاه توران سپاه، گو پرمنش با درفش سیاه. همی شیده گوید که هستم به نام، گسی بایدش تا گزارد پیام. دل شاه شد زان سخن پر ز شرم، فرو ریخت از دیدگان آب گرم. چنین گفت کین شیده خال من است، به بالا و مردی همال من است. نگه کرد گردنکشی زان میان، نبود پیش جز قارن کاویان. بدو گفت رو پیش او شادکام، درودش ده از ما و بشنو پیام. چو قارن بیامد به پیش سپاه، بدید آن درفش درفشان سیاه. بیامد بر شیده دادش درود، ز شاه و ز ایرانیان برفزود. جوان نیز بگشاد شیرین زبان، که بیدار دل بود و روشن روان. بگفت آنچه بشنید از افراسیاب، از آرام و از بزم و رزم و شتاب. چو بشنید قارن سخنهای نغز، از آن نام بر ترک بیدار مغز. بیامد بر شاه ایران بگفت، که پیغام ها با خرد بود جفت.
پاسخ فرستادن کیخسرو به افراسیاب. چو بشنید خسرو ز قارن سخن، به یاد آمدش روزگاری کهن. بخندید خسرو ز کار نیا، وزان جستنی چاره و کیمیا. از آن پس چنین گفت کافراسیاب، پشیمان شده است از گذشتن ز آب. ورا چشم به آب و لب پر سخن، مرا دل پر از دردهای کهن. بکوشد مگر دل بپیچاندم، به بیشی لشکر بترساندم. نداند که گردنده چرخی بلند، نگردد به بایست روزی گزند. کنون کار ما را جز این نیست روی، که من دل پر از کین شوم پیش اوی. بگردم به آورد با او به جنگ، به هنگام کوشش نسازم درنگ. همه بخردان و ردان سپاه، به آواز گفتند که نیست راه. جهان دیده پردانش افراسیاب، جز از چاره سازی نبیند بخا. نداند جز از تنبل و جادویی، فریب و بداندیشی و بدخویی. ز لشکر کنون شیده را برگزید، که این دید بندی بلا را کلید. همه خواهد از شاه ایران نبرد، بدان تا کند روز ما پر ز گرد. تو بر تیزی او دلیری مکن، از ایران و از تاج سیری مکن. به آورد گستاخ با او مگرد، نباید که مانیم با رنج و درد. به دستی تو گر شیده گردد تباه، یک نامور کم شود زان سپاه. وگر دور از در تو گردی هلاک، از ایران براید یک تیره خاک. یک زنده از ما نماند بجای، نه شهر و بر و بوم ایران به پای. کسی نیست ما را ز تخم کیان، که کین را ببندد کمر بر میان. نیای تو پیری جهان دیده است، به توران و چین در پسندیده است. همه پوزش آرد بدین بد که کرد، به بیچارگی جست خواهد نبرد. همه گوید از خان و گنج و درم، که بینها تور از پی زاد شم. همان تخت زرین و تاج سران، کمرهای زرین و گرزی گران. سپارد به گنجی تو از گنج خویش، مگر باز دارد بدین رنج خویش. هر آن شهر کز بوم ایران نهی، همه کرد خواهد ز ترکان تهی. به ایران خرامیم پیروز و شاد، ز کاری گذشته نگیریم یاد. بدین گونه گفتند پیر و جوان، جز از نامور رستمی پهلوان. که رستم همه زاشتی سر بگاشت، ز درد سیاوش به دل کینه داشت.
همه لب بدندان بخایید شاه، همه کرد خیره بدیشان نگاه. وزان پس چنین گفت کین نیست راه، به ایران خرامیدن از رزمگاه. کجا آن همه پند و سوگند ما، که کردیم با شاه پیوند ما. چو بر تخت بر زنده افراسیاب، بماند از او گردد ایران خراب. به کاووس یکسر چی پوزش بریم، بدین دیدگان چون به وی بنگریم. شنیدی که بر ایرجی نیک بخت، چی آمد ز تور از پی تاج و تخت. به نوذر چی آمد ز افراسیاب، که بر کشتنی وی گرفتش شتاب. سیاوخش رد را همه بیگناه، بکشت از پی تخت و گنج و کلاه. فریبنده ترک از آن انجمن، بیامد خرامان به نزدیک من. همه آرزو کرد با من نبرد، شما را چرا شد چنین روی زرد. همه از شما این شگفت آیدم، همان کین پیشین بیفزایدم. گمان نبردم که ایرانیان، کشایند از کینه یکسر میان. کسی را ندیدم از ایران سپاه، که افکنده بودند در رزمگاه. که از جنگ ایشان بدین سان شتاب، گرفتند از گفت افراسیاب. چو ایرانیان این سخن را ز شاه، شنیدند پیچان شدند از گناه. به پوزش بگفتند ما بنده ایم، هم از مهربانی سراینده ایم. نخواهد شهنشاه جز نامی نیک، به هر کارها در سرانجامی نیک. که شاید جهانداری برتر منیش، نخواهد که بر ما بود سرزنیش. که گویند از ایران سوار نبود، که یار است با او نبرد آزمود. سپاه خروشان به دشت نبرد، جز از شاهشان این دلیری نکرد. نخواهد مگر خسروی موبدان، که بر ما بود ننگ تا جاویدان. بدیشان چنین پاسخ آورد شاه، که ای موبدانی نماینده راه. بدانید که این شیده روزی نبرد، پدر را ندارد بهامون به مرد. سلیحش پدر کرد از جادویی، ز کژی و تاری و از بدخویی. نباشد سلیحی شما کارگر، بدان جوشن و خود پولاد بر. همان اسپش از دیو دارد نژاد، گراییدن شیر و تندی باد. کسی را که یزدان نداده است فر، نباشد با جنگ او پا و سر. همان با شما او نیاید به جنگ، ز فر و نژادی خود آیدش ننگ. نبیره فریدون و پوری قباد، دو جنگی بود یک دل و یک نهاد. بسوزم به دو تیره جانی پدرش، چو کاووس را سوخت او بر پسرش. سواران و شیران ایران زمین، همه شاه را خواندند آفرین.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.